الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر همه شما عزیزانی که در این ماه هم روزه میگیرید، این عبادت بسیار بزرگ رو انجام میدید، هم تشویق میکنید خانواده رو و فرزندانتون رو برای گرفتن روزه، مخصوصا مادران که هم روزه میگیرند هم برای روزه‌داران دیگر فضای سحر و افطار رو آماده میکنن که اینم خودش یک ثواب و عبادت دیگری است. خدا انشالله از همتون قبول کنه. خب یه سری سوال میکنن راجع به بعضی از رفتارها تو ماه مبارک رمضان که آیا اینها روزه رو باطل میکنه یا خیر. ممکنه حالا بعضیا تصورشون این است که اینها باطل کننده روزه است. ما اینها رو فهرستش عرض میکنیم، توضیح هم نمیدیم چون فهرستش طولانیه. خب در ماه مبارک رمضان بعضیا میرن سازمان انتقال خون و اهدای خون میکنن که لازم هم هست، واقعا بسیار نیاز برای بیماران. اهدای خون هم مانعی نداره، ربطی به روزه نداره. بله اگر باعث ضعف میشه که طرف مجبور بشه روزشو بخوره، این کارو انجام نده. بعضیا به جای اهدای خون حجامت میکنن، حجامت هم مانعی نداره و ربطی به روزه نداره. بعضی ها ناچارن در روز ماه مبارک رمضان برن برای آزمایش، یعنی نمونه گیری خون. میریم آزمایشگاه و نمونه خون از ما میگیره در حالی که شخص روزه است. بله اگر موجب ضعفش نشه مانعی نداره. بعضی ها ممکنه در این ماه نیاز داشته باشن به سونوگرافی، اب نداره. مثلا فرض بفرمایید سنگ صفرا داره، کاری هم به روزه نداره، روزه‌شو میگیره، میخواد یه سونوگرافی انجام بده، مانعی نداره، روزش هم درسته. بعضی ها ممکن است که نیاز باشه از شیاف جامد استفاده بکنن، مانعی نداره، این ربطی به روزه نداره، روزه رو باطل نمیکنه. البته نفرمایید خب این شخص حتما مریضه دیگه. بله مریضه، ولی گفتیم بعضی از بیماری ها ارتباط مستقیمی با روزه ندارد. ممکنه روزه برای ضرر نداره ولی استفاده میکنه از شیاف، روزش هم باطل نمیکنه. بعضی ها که خیلی زیاد سوال میکنن از قطره های چشم، گوش و بینی استفاده میکنن. خب این یه مقداری تقریبا شبه‌آمیزه. چرا؟ به خاطر اینکه هم گوش، هم چشم، هم بینی مجاری هستن، راههایی هستن برای رسیدن به گلوی انسان، رسیدن به حلق انسان. معمولا چشم و گوش کمتر اون مایع و اون قطره رو وارد میکنه، اشکالی نداره، هیچ اشکالی نداره. اما بینی رو باید حتما توجه داشته باشیم چون بینی راه نفوذش به حلق بسیار بسیار نزدیک و راحت. قطره بینی اگر استفاده کردیم باید مطمئن باشیم که به حلق نمیرسد، طعمش و بو عیب نداره، اشکالی نداره، ولی خود قطره اگر به حلق برسه خب برای روزه حتما اشکال ایجاد خواهد کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.